من هیچ وقت همچین کاری نمی کنم، حتی اگه به خاطرش بمیرم. جون رو که میگیرم، ولی فقط از داداشت. ببین، اگه کسی رو بکشی میری زندان. حالا چه یه نفر چه 2 نفر، مجازاتش یکیه دیگه. تو داداشتو خیلی دوست داری مگه نه؟ ها؟ اگه جون اونو میخوای پس جون منو ببخش. مسالمت آمیز پیش میریم. چرا میخوای درگیر دادگاه بازی بشی؟ هیچی رو نمیتونی به دست بیاری به جز این که پول و زمانتو هدر بدی. برو شکایتتو پس بگیر. ببین، اگه واقعا با خودت فکر کردی که پلیس منو دستگیر میکنه، پس قبل از اینکه برم زندان مطمئن باش انتقاممو ازت میگیرم. تو چی فکر میکنی؟ که من از این تهدیدای تو خالیت میترسم؟ به هیچ وجه. من تو رو هیچ وقت نمیبخشم. تو لیاقت بخشش نداری. لیاقتت عذابه. لیاقتت اعدامه. قاسم، اوضاع پایین خوب نی پسر. داداش روحام، حال سمی خیلی بد شده. دارم میبرمش بیمارستان. آره داداش روحام، از آبجی خبری نشد. ای خدا، پدر چله رنگ روی بچه پریده. باشه بگیم. داداش روحام، ما داریم میریم بیمارستان. روحام بگو زود بیاد بیمارستان. شما هم بیایی اونجا. خدای سمی، اون پسر بیشور باز رفت یه دسته گلی به آب بده. این دسته گل آب دادنای این پسر یه روزی به فنامون میده. حالا چیکار کنیم ها؟ بریم، یه کاریش میکنم. مؤمنه کجا رفتی؟